یک کاری شده بود که من باید آن را به مادرم میگفتم، اما نتوانستم که آن را به مادرم گویم و تا آن دمی که من همان کار را به مادرم گفتم 2 ماه گذشت یا 3 ماه گذشت که در طول همین ماه‌ها وجدانم مرا بسیار عذاب میداد. دویم کورس میخواندم، از یک رفیقم خیلی پول طلب کردم، گفتم که به مدت 4 روز. وقتی که طلب کردم دیگه نتونستم که همون بچه را بیام در مهلت معین شده برگردانم پولم. وقتی که نیافتم او وقت وجدانم عذاب می‌داد که برای چی من ندادم من پول امورا قرض امورا. وجدانم عذاب می‌داد حالم که نمیتونم فرزندام چه که شرایط دیگه فرزندان دارن هم خیلی همه گناهکاری حساب میکنم و وجدانم نه تونستم ده هوای زندگی نقض دادن هم عذاب تو خود کرونا است. زندگی هم تنگ. وجدان عذاب نمیده. Не, عذاب هم شکر. Вы знаете, я стараюсь не трогать его, совесть свою, потому что с ним жить очень тяжело. Надо быть свободным. وقتی که امکانیت پیدا نمی‌شود در زندگی با سبب‌های گوناگون روزگار، از همین جهت خیلی در نزد وجدان عذاب می‌شود که مثلا چرا من نتوانسته شدم که همین کارهای علمی خودم انجام بدم. رحمتی مادرم گذشته شد. شرایط من همچون آموزگار بودم بسیار شرایط وضعیم بود. بعد من مجبور شدم که با شهر شمری پیش یک شاگرد خودم بیام، چون که در اون حالت حتی برادر رو یاردم نمیکرد، حالت وضعی زندگی بود. بعد اون کس به من یاردم کرد. وجدان مرا همین عذاب میده که то حاضر که من خرج مودم گردن نمیتونم. Я делала много неправильных поступков, но меня совесть не мучит, потому что я всегда говорила правду. Я не воровала, я всю жизнь работала. Ну, какие-то, мы должны, по природе мы должны делать ошибки. Самая страшная ошибка, когда человек украл, когда сорвал, когда предал кого-то. Вот это вот пусть мучает тех совесть. وقتی ما با یک دوستم هم صحبت می‌شدیم و از من یک سوالی را پرسید و همون راستی گفت همون وقتم که کمتر بود سوال رو به طریق نادرست به او فهموندم و وقتی که یک از کارهای خودم آزاد شدم یک عذاب مرا یک در داخل یک چیز مرا آرام نگذاشت. بعدا من بس به او زنگ زدم گفتم با خوردن در کار و در بابت همون سوال بعدا ما در رشتیم و همون صحبت همون سوال به او درست‌تر فهموندم. یک بار دوگانه هم کرد، یک کم آواز بلند گپ زده و دوگانه همه خفه شد. بعد خیلی یه چند روز کتیم گپ نزد. بعد من خیلی دیگه وجدانم عذاب داد به خودم معلوم بخشش پرسیدم.